درود بر شما. سلام عرض میکنم خدمتتون. خیلی خوشحالم که فرصت دیگه فراهم شد که مجدد در خدمتتون باشم. در ادامه مباحث درسی قبلی تجارت الکترونیک و کسب و کار الکترونیک، امروز جلسه چهارم رو در خدمتتون هستم. در موضوع میزبانی وب و CMS ها با شما صحبتی خواهم داشت. امیدوارم که مورد توجهتون قرار بگیره. مثل همه ویدیوهای دیگه کپی رایت این برای کسی که اولین بار اینجا میبینن ویدیو رو مبتنی بر کریتیو کامنز هست. شرایطش اینجا نوشته شده تو این لینک. به عبارتی بازنشر این ویدیو به شرط اینکه استفاده غیر تجاری باشه و دخل و تصرفی توی متنش صورت نگرفته باشه آزاده. و هدف من این هستش که کمک کنید و شما کمک میخوام که نشرش بیشتر بشه که عده بیشتری بتونن از مطالبش اگر مفید هست استفاده بکنن. خب میپردازیم به موضوع میزبانی وب. ما جلسه قبل در مورد دامنه صحبت کردیم و گفتیم که خب این دامنه زمانی که می‌زنیم www یه وبسایتی، این آدرس وصل میشه به یک میزبانی وب یا هاستینگی که بره محتوای صفحات وبسایت ما رو از اونجا بخونه و نمایش بده. و برای همین میزبانی وب موضوع خیلی خیلی مهمیه، نه به عنوان اینکه یک محلی است که ما فایل های وبسایتمون اونجا هست، تصاویر، متن، اصلا دیزاین، طراحی وبسایتمون، بلکه راندمان وبسایت ما و اینکه زمانی که ترافیک زیاد میشه دچار آسیب بشه یا نشه و بتونه از اونش بر بیاد، همه مباحثش که مربوط میشه به میزبانی وب و مبحث خیلی خیلی مهمی است که ما بایستی در زمان انتخابش به نکاتی توجه بکنیم که امیدوارم امروز اون نکات رو بتونم به شما منتقل بکنم. داستان از اجازه بدید از موضوع شبکه شروع بکنم. خب همه شما با مفهوم شبکه آشنا هستین و اونا که توی ادارات و شرکت ها کار میکنن تجربهش کردن. تصور فرمایید که من میام یک کامپیوتری رو میخرم، کسب و کاری رو میندازم، یک نرم افزار مثلا حسابداری، مالی، فروش، یک کاری که میخوام باش انجام بدم و روش نصب میکنم و با شروع میکنم به کار کردن. به تدریج که کسب و کار من رونق پیدا میکنه و توسعه پیدا میکنه، من لازمم میشه که یک یار کمکی به عنوان پرسنل همکارم اضافه کنم که بخشی از کارها رو هم بسپارم به اون. من خودم به تنهایی نمیرسم. فروش زیاد شده، مجبورم مثلا به بانک هم برم بیرون مذاکره کنم. ولی خب مثلا فاکتورهایی که میزنیم، مثلا لازم که برخی چک هاشو یه نفر دیگه ثبت کنه، چک های دریافتی، پرداختی، کارهای بانکی و اینجور کارها. خب پس لازمه یه کامپیوتر دیگه هم در اختیارش قرار بدم و همزمان با هم بتونیم روی یک پایگاه اطلاعاتی داده وارد کنیم. مثلا اگر من دارم فاکتور صادر میکنم، فاکتور من شماره 100 داره صادر میشه و ایشون هم میخواد یک فاکتور صادر بکنه، قطعا میبایستی شمارش دیگه 100 نباشه، پس باید 101 باشه. پس مجبوریم هر دو به یک مرکز متصل بشیم و از اونجا به ترتیب هر کس زودتر بس شد شماره جلوتر، هر نفر بعدی شماره بعدی، همجور از یک پایگاه داده بتونه سریال وار کار رو پیش ببره. پس میایم دوتا کامپیوتر به هم وصل میکنیم. چطور وصل میکنیم؟ گاهی با یک کابل به هم وصل میشن و یک شبکه داخلی خیلی کوچیک ایجاد میشه. ولی اگر بیایم تعداد رو بیشتر هم بخوایم بکنیم، یعنی دو سه نفر دیگه هم بخوام به ما اضافه بشن، ما لازمش این خواهد بود که یک کامپیوتر رو به عنوان کامپیوتر مرکزی که بهش میگن سرور انتخاب بکنیم. بقیه به عنوان کلاینت اصطلاحاً یا مشتری های این سرور وصل بشن به اینجا و اطلاعات رو از یک جا بخونن. یه نرم افزار مثلا فروش یه جایی نصب میکنیم، بقیه به اون متصل میشیم و از اونجا اینا رو میخونیم. به اینا میگن لن مخفف لوکال ایریا نتورک، که ما در یک محل، در یک ساختمان، در یک طبقه از ساختمان، در یک اتاق چند تا کامپیوتر به هم دیگه متصلیم و متمرکز روی یک پایگاه داده، روی یک نرم افزار اطلاعاتمون رو وارد میکنیم، کار میکنیم. اگر ما در سطح شهر ساختمان های دیگه هم داشته باشیم که بخوایم همه رو به هم وصل کنیم، دیگه نمیتونیم بیایم کابل بکشیم بین اینها و لازمش این هستش که از بسترهای ارتباطی مثل خطوط تلفن که در سطح شهر فراهمه
استفاده بکنیم، میتونید خطوط ماهواره‌ای استفاده بکنیم، میتونید یه جوری اینا رو به هم وصل کنید. به اینا میگن متروپولیتن ایریا نتورک، که حالا گسترده ترش میشه واید ایریا نتورک یا همون ون. ما مثلا ون رو بیشتر میشناسیم. باش حالا در موردش یه مختصر صحبت میکنیم. ما متخصص شبکه نیستیم، شما هم نیستیم، ما هم قرار نیست اصلا بدونیم دقیقا چیه. فقط قرار اطلاعات عمومی داشته باشیم که به عنوان مدیر کسب و کار بتونیم نیازهای کسب و کار خودمون رو برآورده کنیم و درست تشخیص بدیم که چی داریم انتخاب میکنیم. بعد چند تا کامپیوتر به هم وصل میشن به یک سرور و این شبکه شکل میگیره. این اینترنت به بازار اومد، به وارد بازی شد و گفتیم خب به جای که از خطوط تلفن استفاده بکنیم، بد نیست که از ابزارهایی مثل اینترنت استفاده بکنیم، یعنی همین وصل بشیم به اینترنت و اونجا من یه لحظه متوقف بکنم. معذرت میخوام وقتی خب ضبط اینجور مسائل هم داره دیگه و به کار کشمیت که مجبور شد بری انجام. عرض میکردم که همه وصل میشیم به اینترنت به جای که وصل بشیم به خطوط تلفن. اینترنت الان دیگه همه جا هست، هر کس از نزدیکترین نقطه‌ای که میتونه به اینترنت وصل بشه وصل میشه و از واسطه اینترنت استفاده میکنیم برای اتصال به اون سرور مرکزی و همه از دیگه موقعیت مکانی دیگه مهم نیست، در کجا باشیم، در کدوم کشور باشیم، هر کافیه که به اینترنت بتونیم وصل بشیم و از اون طریق وارد نرم افزارمون میشیم و به عنوان کاربر باهاش کار میکنیم که به اینا میگن و تا اینجای کار مشخصه. حالا اون وبسایت ما که یک سروری هست یا کامپیوتری هست، اون هم یک کامپیوتری است در یک جایی از دنیا قرار گرفته. حالا ممکنه که مال خودمون باشه، ممکنه مال خودمون نباشه. ما محتویاتمون هم تو این شکل میبینید، محتویاتمون رو تو این کامپیوتر قرار میدیم و یوزری که میاد، کاربری که میخواد از این وبسایت استفاده بکنه، وارد که میشه اطلاعات از این کامپیوتر خونده میشن و به صفحه نمایشش منتقل میشه. حالا این چجور وارد میشه دیگه، یوزر نیم بده، پسورد بده، نمیدونم شماره آی پی بده وارد بشه نیست. ما همون دامنه رو استفاده میکنیم، دامنه www میزنن، از اون طریق وارد کامپیوتر ما میشن. اون چیزهایی که مشخص کردیم به عنوان طراحی کردیم به عنوان صفحه وب براشون لود میشه و اونو میبینن و چیزهای دیگه از محتویات کامپیوتر ما بهشون داده نمیشه، دسترسی هم ندارن. منطقه که میگم کامپیوتر ما منظورم سرور ماست که حالا ممکنه که واقعا پیش خودمون باشه، ممکنه پیش ما اصلا نباشه. سرورهای همچین کامپیوترهای هستن این شکلی، برخلاف کامپیوترهای خانگی، چون دیگه نیازی نیست مثلا صوت پخش بشه یا اتفاقات خاصی بیفته و فقط هدف پردازش اطلاعات هست. لذا همونطور تصویر میبینید این همه هارد دیسک های خیلی زیادتری داره، پردازشگرهای چندین پردازشگر ممکن داشته باشه که بتونه از عهده ورود همزمان تعداد زیادی کاربر و پاسخدهی به اونها بر بیاد. این سرورها رو داخل قفس‌های فلزی میذارن، بهشون میگن رک که میگن یعنی همین قفس‌های فلزی که طبقه طبقه سرورها رو هم دیگه چون چیده میشن. این رک‌ها رو هم داخل یک ساختمانی هست، معمولا به اینا میگن دیتا سنتر. دیتا سنترها لازمه که حفاظت فیزیکی و نرم افزاری خوبی ازشون صورت بگیره. فیزیکی از این لحاظ که مثلا دزد نیاد یه کامپیوتر برداره بره یا کاپی رو ببره یا یه هارد دیسکی رو وصل کنه اطلاعات رو کپی کنه برداره. و نرم افزاری از این لحاظ که از طریق نرم افزار هکرها میتونن از همون اینترنت که ما در اختیار کاربرای خودمون قرار دادیم از همون طریق وارد بشن و اطلاعات رو بدزدن یا خرابکاری بکنن یا هر چیز دیگه. پس اینا هم میشن از دیتا سنتر. ما در اینجا تا این چیزی که تجربه کردیم این بود که میتونستیم از طریق قرار دادن فایل ها و نرم افزارها روی سرورها اونها رو با بقیه که دلمون میخواد به اشتراک بگذاریم. یعنی چند نفر همزمان بتونن با یک فایل کار کنن، روی فایل اکسل کار کنن، به یک اطلاعاتی همزمان دسترسی داشته باشن. مواسم حسابداری هست، فروشی هست، اونجا برن فاکتور ثبت کنن، سند بزنن، هر چیز دیگه. متخصصین این حوزه به این فکر کردن که وقتی میتونیم نرم افزار رو به اشتراک بگذاریم، چرا سخت افزار رو نتونیم از این طریق به اشتراک بگذاریم؟
و این بود که کلا کلاود کامپیوتینگ پیش آمد. چرا میگن کلاود کامپیوتینگ؟ چون حالت مه رو داره و ما در مه دیدمون کمه، دقیقا نمیدونیم اونور چیه. ما در کلاود کامپیوتینگ هم دقیقا نمیدونیم که کدوم کامپیوتر داره اطلاعات ما رو پردازش میکنه. موضوع از این قرار هستش که یک سروری هست، اطلاعات ما روش کپی شده، ما در حالت عادی میتونیم سرورمون کجاست، اون کامپیوتر کجا گذاشتیم، کدوم ساختمونه، حالا مال ماست یا توی دیتا سنتر کسی دیگه ای قرار گرفته، اون سرور رو میشناسیم محلش کجاست. ولی زمانی که میاد اشتراک گذاری اطلاعات صورت میگیره و سخت افزارها، ممکنه که اطلاعات و سخت افزار چندین سرور با همدیگه به اشتراک گذاشته بشن و ما مثلا اگر من 10 تا کامپیوتر دارم، هر کدومشون یه سی پی یو دارن، یه دونه رم دارن، وقتی 10 تا کامپیوتر دارم میشه یک کامپیوتر 10 سی پی یو 10 رمه و یک توانایی اشتراک گذاری اینها روی هم افزایی ایجاد میکنه که من میتونم یک سوپر کامپیوتر تری داشته باشم نسبت به کامپیوتر لپتاپ خودم یا کامپیوتر عادی که باش کار میکردم. لذا امکانات پردازشی دیگر کامپیوترهایی که تو این ابر اصطلاحا قرار گرفتن با همدیگه به اشتراک گذاشته میشن و من کاربر میتونم از توانایی پردازش بیشتری بهره ببرم. امتیازی که برای سازمان ها ایجاد میکنه اینه که تصور بفرمایید من یک کامپیوتری دارم و دارم این ویدیو رو ضبط میکنم، هر بار یه دکمه رو میزنم اسلاید عوض میشه، کامپیوتر من در کسری از ثانیه پردازش انجام میده تصویری و محتوایی و یه چیزهایی رو از متن جدید میاره نمایش میده و بعد دیگه دوباره میره به حالت استراحت. خب تصور کن که ما اگر در یک سازمانی باشیم که من یکی از کارمندان اونجا، این کامپیوتر در زمانی که من این ویدیو رو ضبط میکنم پردازش کمی رو داره انجام میده، در که اتاق بغلی ممکنه که مثلا درگیر فایل اکسل خیلی بزرگی باشن، کامپیوترشون داغ کرده، سی پی یو دارن پشت سر هم کار میکنن و خیلی منابع نیاز دارن. خب اگر این سی پی یو و رم کامپیوتر من آزاد بشه و در اختیار اونا قرار بگیره، زمانی که من اسلایدم عوض نمی کنم میتونه از این سخت افزار من بهره ببرن و این کمک میکنه که ابرها بتونن ماکسیموم راندمان در حوزه اشتراک گذاری سخت افزار رو ایجاد بکنن و برای همین هم میگیم ابر، چون واقعا من نمیدونم که الان مثلا دارم اسلایدمو نشون میدم آیا سی پی یو خودم داره کار میکنه یا سی پی یو کامپیوتر دیگه اونور داره کار میکنه، چند گیگ رم اون یکی کامپیوتر درگیر این هست و برای همین ناآشناس و مسلط نیستیم که موضوع چه قراره، به این میگیم در ابر بودن. و این ابرها کمک میکنن که ما بتونیم پردازش های بیشتر، قدرتمندتر و بهتری رو انجام بدیم. پس به این کلاود کامپیوتینگ که میگن یعنی پردازش در داخل محیط ابری، یعنی پردازش از طریق چندین یک شبکه با چندین سی پی یو و سرور و رم و این چیزا. برای همین وقتی که اینجوری کار میکنیم مبنای محاسبه دستمزد استفاده از این سرورها که قبلا مثلا ماهیانه کرایه میدادن این سرورها رو تغییر میکنه به میزان مصرف. یعنی یه چیزی میشه تقریبا شبیه اشتراک آب و گاز که ما یک اشتراک میخریم، کنتور وصل میشه برامون و بعد به ازای میزان مصرفمون پول پرداخت میکنیم. اگر از آب بیشتری مصرف میکنه به ازای اون بهای بیشتری پرداخت میکنه. اشتراک ثابت ماهانه نیست، یک کرایه مثلا این کنتور گاز اینقدر تومنه که دیگه ثابت ماهانه پرداز، نه، به ازای هر مصرف این پردازه. اینجا هم شرایط اشتراک سخت افزار به جای اینکه سرورها رو و کامپیوترها رو به ما اجاره میدادن ماهیانه ثابت، حالا میگن که به ازای مصرفت و چه بسا هرچی بیشتر مصرف کنی ارزانتر هم بشه برات حساب میکنن. یکی از بزرگترین اپ‌های دنیا که خیلی هم جالبه شاید برای شما هم مثل من اینه که شرکت آمازون یکی از بزرگترین اپ هاست. مثلا گوگل هست، ما توقع داشتیم که مثلا آی بی ام هم باشه، ولی مایکروسافت هست و آمازون که بزرگترین فروشگاه اینترنتی دنیاست، یکی از ارائه کننده های خدمات رایانش ابری یا کلاود کامپیوتینگ هم هست. همین تو اینجا ملاحظه می‌فرمایید آمازون وب سرویسز یا همون AWS که اسم کمپانی هستش که ما آمازون و این خدمات وب رو ارائه میده، بر 3 مبنای
متغیر فاکتور ساده. یکی میزان کامپیوت کردن، یعنی این سی پی یو چقدر تو کار کشیدی ازش محاسبه میکنه، مبنای دستمزدش اونجوری حساب میکنه، چقدر استوریج یا فضای گیگابایتی از هارد من رو گرفتی، اون رو با حساب میکنه. مثلا سایتی که فضای کمتری داره، هارد کمتری مصرف میکنه، بهای کمتری میپردازه. و دیتا ترانسفر خب یه نفر اومد مثلا 1 گیگابایت اطلاعات از کامپیوتر من تو گرفتی، اونو استفاده کرد و سی پی یو من مثلا اینقدر ثانیه، اینقدر مثلا ساعت در ما هم کار کرد. اما چند بار اطلاعات رفت و برگشت در شبکه من اتفاق افتاد و این ترانسفر یا تبادل داده رو هم فاکتور میکنه. پس 3 تا پارامتر گذاشته متغیر و میگه که من مثلا تو ما کنترل گازتون به اساس یک فقط مصرف بود، حالا من اینجا هم مصرف رو تبدیل میکنم به میزان تبادل، میزان نگهداری، فضای نگهداری و میزان سی پی یو که مصرف میکنه. و برای همین هم سیستم ابری اومده بر 3 اساس تقسیم شده. یکی اینفراستراکچر یس بهش میگن IaaS، یعنی اینفراستراکچر از ا سرویس، یعنی که میان اون سرور رو که زیر ساخت هست، اون دیتا سنتر رو که زیر ساخت هست، به مشابه یک سرویس در اشتراک شما قرار میدن که هر چقدر مصرف کردی پول بده. و این میشه به این مدل میگن یس یا IaaS، یعنی Infrastructure as a Service. مدل دوم، یعنی 3 مدل بیشتر است. مدل دوم پس یعنی پلتفرم از سرویس. این تو اینجا میاد اون سیستم عامل و اون بستر کامپیوتری رو در اختیارت قرار میده که فقط سخت افزار نیست، اینجا یه خود نرم افزاری تره. و سافتور از سرویس کلا نرم افزاره. مثلا اگر شما بیایید یک نرم افزاری بذاریم تحت روی ابر که مردم به ازای استفاده از اون به شما پولی پرداخت کنن، مثل نرم افزار حسابداری، هر چند تا فاکتور که زد پول بده، مثل نرم افزار گرافیکی، هر چند تا عکس درست کردی، هر چند یه ویدیو مثلا هر چقدر ثانیه داشت، اینا میشن سافتور از سرویس که الان خیلی مرسوم شده و خیلی نرم افزارها دارن کار میکنن. که من اولین تجربه سال 96 در ابرستان بود که ابرستان رو ایجاد کردم و اونجا هم ما سس بودیم. از انواع نرم افزارهای تحت رایانش ابری، نمونه های مشهورترش میتونم به وان درایو اشاره کنم که محصول مایکروسافت هست. مانند درایو های کامپیوتری ما که سی و دی و ای نامگذاری میشن، اسم اینم وان هست که یک درایو هستم تو اینترنت. تو دیگه لازم نیست وقتی میخوای فایل جابجا کنی مثلا بری خونه ادامهش رو انجام بدی یا به دفتر کس دیگه فایل ببری، میتونی به جای فلش مموری وصل کنی، کپی کنی روش و بری اونجا، میتونی بذاری روی اینترنت و هر وقت رفتی از همونجا از طریق درایوی که روی ابر داری فایلات استفاده بکنی. گوگل درایو هم مشابه اون رو داره که این امکان به شما که بستر رو دادن به شما که نرم افزارها و فایل هاتون رو اونجا نگهداری کنید. گوگل درایو و مایکروسافت سوای این حتی یه کاری کردن که شما نرم افزار مثلا مایکروسافت آفیس رو که قبلا نصب می‌کرد رو ویندوز رو نیاز نداشته باشید. الان اینها آمدن انواع اقسام فرمت ها رو براتون قابلیت ویرایش رو فراهم کردن. مثلا یک ویرایشگر داره شبیه مایکروسافت ورد، واژه پرداز، شما میتونید آنلاین بدون که نصبش بکنید جایی روی متن کار کنی، همزمان یه نفر دیگه همینطور رو همین متن کار کنه و شما تغییر همدیگه رو میبینین و میتونی بعد بری خونه ادامه کارت انجام بدی، دفتر میری دفتر دیگه اونجا ادامه کارتون رو انجام بدین. اکسل مانند گوگل شیتس هست که به شما اجازه میده که عین محیط اکسل رو، صفحه گسترده رو تجربه کنید و فرمول بذارین، حتی نمودارهایی که مربوط به کارتون هست رو رسم بکنید، همش آنلاین. و مایکروسافت هم الان که خب مدتی است که چند سالی مایکروسافت آفیس 365 رو عرضه کرده که همون آفیسی که نصب می‌کردیم منتها کلا آنلاینه و روی فضای اینترنت قرار داده و اصلا لازم نیست ما نرم افزار رو نصب بکنیم، نرم افزار همیشه همراه ما هست. در خصوص سرور
راه اندازی سرور برای خود ما که بخوام خودمون برای خودمون سرور را بندازیم سختی های خودشو داره و برای همین معمولا اجاره میکنیم. چه سختی هایی داره؟ یکی اینکه خب گرونه و پول بدیم سخت افزار بخریم. بعد پیچیدگی هایی رو داره و مجبوریم که از یک سری متخصص استفاده بکنیم که هم اینها رو بتونن برامون انجام بدن و هم نگهداریش مسئله است که آسیب میبینن، آپدیت باید بشن، هکرها میان، اینا رو باید امنشون بکنیم. مثلا عمدتاً میریم که به جای که خودمون سرور بخریم و تنظیم بکنیم برای این منظور، از جاهای دیگه بگیریم. ضمن این که ما اینترنت همون خانگیه. اینترنت های خانگی تنظیم شدن برای اینکه سند ارسال کمتری داشته باشن، ریسیو یا دریافت بیشتری داشته باشن. مثلا ما میزنیم www مثلا آپارات.com، سایت آپارات میاد، کلی ویدیو و فیلم توشه، youtube.com کلی ویدیو و فیلم توشه و یه چند خط فقط عبارت حرف www مثلا youtube.com مثلا 10-15 کرکتر اینتر میزنیم ارسال میشه، اما در ازاش چندین گیگابایت فیلم ویدیو ما میخوایم دانلود بشه و ببینیم. دوست کامپیوترمون سیوش نمی کنیم ولی وارد سیستم ما میشه که بتونیم ببینیمشون. پس ورودی خیلی حجم بالاتری استفاده خواهد شد. اگر ما بیایم رو همین اینترنت سرور بذاریم، ما به برعکس این نیاز داریم. یعنی یه نفر چند کرکتر www باید به ما بفرسته، ما براش چندین گیگابایت فیلم و محتوا و سورس و اینها آپلود بکنیم. پس برای همین اینترنت خانگی برای این کار مناسب نیست. مجبوریم بریم درخواست بدیم اینترنت برای این کار دریافت بکنیم که سند بیشتری داشته باشه و هزینه‌های نگهداری ایناش هم که هست. لذا ترجیح برای اینه که بریم از بیرون کرایه بکنیم، اجاره بکنیم. اجاره کردن حتی شما میتونید بخرید و اونجا هم بذارید سرورتون رو. این امکان هم هست که سرور خودتون رو بخرید و ببرید اونجا بذارید. اما وقتی کرایه میکنید، آپگرید کردن سخت افزار رو هم هزینه هاشو در اصل دارید با اجاره میپردازید و نیاز نیست که خیلی از اون بابت نگرانی داشته باشید. به طور کلی 5 مدل وجود داره برای هاست شدن که من اینها رو الان با هم مروری میکنم ببینیم فرقشون چیه، اصلا چی، مفهومشون هم چیه که shared, dedicated, VPS, cloud و managed hosting انواع اقسام هاستینگ ها هستن. اولین چیزی که میخوایم بررسی کنیم shared hosting، یعنی میزبانی اشتراکی. ما گفتیم که محتوای وبسایت داخل یک کامپیوتر قرار میگیرن. همونجور که شما داخل کامپیوترتون فایل های اکسل و ورد و اینها دارین، روشون کلیک میکنید، تو پوشه مثلا میگین درایو سی، تو پوشه فلان، بعد داخل پوشه بهمان اون فایل رو باز میکنید و ازش استفاده میکنید. توی وب هم همین داستانه و ما یک کامپیوتر داریم پوشه بندی شده، چه بسا هر پوشه رو برای یه نفر میذاریم، یه پوشه برای علیرضا، یه پوشه برای یه نفر دیگه و همینجور کاربران هر کدومشون برای پوشه خواهند داشت و علیرضا محتوای وبسایت خودش رو تو پوشه خودش میذاره، هر کس دیگه هم همین کارو میکنه و اون www رو وصل میکنیم به این کامپیوتر، به این پوشه. میگیم هر کس از www علیرضا بیا در این کامپیوتری که شمارش مشخص کردیم، آی پی رو صحبت کردیم در ویدیو قبلی، از اون آی پی شماره آی پی متصل شو به این کامپیوتر و توی این کامپیوتر برو این پوشه علیرضا رو باز کن و فایل وبسایتش رو اجرا کن و اینجوری میشه که چندین نفر رو میتونیم وصل بکنیم به یک وبسایت، به یک سرور. حالا اگر این کامپیوتر من، این سرور من یک کامپیوتر که یک سی پی یو مشخصی داره، یک رم میزان رم مشخصی داره، میزان هارد مشخصی داره و فرض کنید که 100 نفر میان، من پوشه هاشو اینجا کپی میکنم میذارم و اینا میشم من میزبان این 100 نفر. چون هر 100 نفر دارن از یک کامپیوتر استفاده میکنن بهش میگن اشتراکی. یک کامپیوتر رو در اشتراک گذاشتن با 100 نفر. لذا وقتی که کاربران اینا وارد سایتشون میشن، همین سی پی یو من مجبوره برای همه این 100 نفر پردازش انجام بده. لذا طبیعی است که یه خورده سرعت پاسخدهی کاهش پیدا میکنه. یعنی فرض کنید که توی کامپیوتری 10 تا فایل، 100 تا فایل اکسل گذاشتیم، 100 نفر میان فایل اکسل خودشون رو باز میکنن
و خب این سی پی یو و رم توانایی دوست تو هاردمون جا شده، هاردمون ظرفیت رو داشته، ولی رممون ظرفیت کافی برای 100 تا فایل اکسل رو نداره. سی پی یو مون ظرفیت کافی برای 100 تا فایل اکسل همزمان رو نداره. برای همین ممکنه کاربرهایی که دارن با اکسلشون کار میکنن کند بشن. حالا اگه اینو ببینید توی فضای وب و اینترنت، هر کس از یک نقطه از دنیا اومده وصل شده، ممکنه میبینیم که گاهن سایت ها موقع لود شدن خیلی کند لود میشن، آروم آروم داره عکس میاد، آروم آروم متنا میان و خیلی سرعت پایینه. این به خاطر اینه که ما داریم از میزبانی اشتراکی استفاده میکنیم که دیگران اتفاقا ترافیک بالایی دارن. مثلا فرض کنید از این 100 نفر یه نفرش مثلا حراج شب یلدا رو انداخته، کلی بازدید و مخاطب ریخته توش و خب سی پی یو مشغول اونه و دیگه فرصت پاسخگویی به مخاطبین من رو نداره، برای همین سایت من کند میشه. یا اگه یه هکر نفوذ بکنه به این کامپیوتر و بیاد یک ویروس بذاره یا شروع کنه پاک کردن، دسترسیش به همه 100 نفر هست، لذا اون ویروس همه 100 تا سایت رو آلوده میکنه. لذا اینا از ایرادای شیر هاستینگ هم. ولی حسن شیر هاستینگ که بسیار بسیار ارزونه. خب یک کامپیوتری است در اختیار شاید 1000 نفر قرار گرفته و هزینه خیلی کمی رو پرداخت میکنیم به ازای هر نفر و خیلی ارزونه. مناسب برای سایت هایی است که خیلی ترافیکشون بالا نیست، اطلاعاتشون خیلی مثلا بیان مثل آپارات و یوتیوب کلی ویدیو توش باشه نیست و اینها حتی نگران هک شدن هم نیستن، چون بکاپ میگیرن روی فلش مموری کپی میکنن، خونه کیشوی خودشون نگه داشتن، هر موقع اگر آسیبی پیش بیاد میتونن بارگذاری مجدد بکنن و بکاپ رو برگردونن. پس شیر هاستینگ به طور کل مزایا و معایبش رو با هم صحبت کردیم که چگونه است. هم تصویر هم میبینید یک کامپیوتریه که مثلا 4 نفر یا 4 نفر پشت اینا به هم چندین نفر به این وصل شدن، هر کس محتوای خودش رو داره تو وبسایتش نمایش میده و باهاش کار میکنه. یه راه دیگه اینه که ما بیایم این 100 نفری رو که داشتیم به هر کدوم یک کامپیوتر بدیم، یعنی 100 تا کامپیوتر داشته باشیم، به هر کدومشون یک کامپیوتر اختصاص بدیم. اینجا رو میگن میزبانی اختصاصی یا dedicated hosting که به هر کدوم از کاربرا ما یک سرور تخصیص میدیم. خب قطعا خیلی مزایا داره، از جمله اینکه تمامی سی پی یو، رم و هارد که توی این کامپیوتر هست کلا برای این وبسایت استفاده میشه. وبسایت های دیگه دسترسی به این سی پی یو و رم و هارد ندارن و نمیتونن منابعش مصرف کنن، از اگه ترافیکش بالا بره یا هر چیز دیگه هیچ گونه کندی در پردازش اطلاعات براش پیش نمیاد. اما خب ایرادش اینه که گرون در میاد. اونجا یه دونه کامپیوتر بود برای 100 نفر، 1000 نفر تقسیم شده بود قیمتش، برای اینجا هر نفری باید قیمت کامپیوتر خودش رو بپردازه، اون سرور خودش بپردازه. برای همین هزینه هاش گرونترن، سخت‌تره، چون اونجا یه کامپیوتری بود یه نفر آدم میذاشتیم بالا سرش به عنوان متخصص ناظر نگهداری سرور رو حواسش بود. اینجا برای هر کامپیوتر باید یه متخصص ناظر هم بذاریم و خب لذا هزینه‌های نگهداریش هم یه خورده بالاتره و در کل سرور گران قیمت ترین نوع میزبانی، سرور اختصاصی گران قیمت ترین نوع میزبانی وب و در عین حال با بالاترین راندمان. این وسط دانشمندا گفتن که مثلا ما که اومدیم تو موضوع شبکه، گفتیم که یه کامپیوتر میذاریم فایل کامپیوتر اشتراک میکنیم، بعد کلاد اومد و وسط گفتن که میتونیم از همون تکنیک ها استفاده بکنیم. حالا یک کامپیوتر سرور رو تو این تصویر میبینید، یک کامپیوتر سرور رو از طریق نرم افزار، فرض کنیم که این 10 گیگ هارد داره، 10 گیگ رم داره، 10 گیگاهرتز هم سی پی یو داره، مثلا میایم میگیم که خب ما میتونیم از طریق نرم افزار این کامپیوتر رو جوری بلاک بلاک تقسیم بکنیم که انگار 10 تا کامپیوتر داریم، 10 تا کامپیوتر هر کدومشون 1 گیگابایت رم، 1 گیگابایت هارد و 1 گیگاهرتز مثلا سی پی یو بهشون بدیم. لذا ما یک کامپیوتر رو تقسیم میکنیم به تعدادی کامپیوتر دیگه با مشخصات و ویژگی های فنی تعریف شده. 10 تا کامپیوتر 1 گیگاهرتزی و وقتی که این اتفاق بیفته میتونیم حالا
به 10 نفر انگار که 10 تا سرور اختصاصی میدیم، منتها سرورهایی که در این حد ضعیف شدن، یعنی سی پی یوش مثلا 1 گیگاهرتز، یک مثلا دارم میگم میتونه فرق کنه، مثلا 10 گیگابایت بهش هارد میدیم، 10 گیگابایت رم میدیم. ولی چون همشون توی یک کامپیوتر هستن، نفر دوم که همسایه دیوار به دیوار این سایت هست نمیتونه از سی پی یو، رم و هاردی که به نفر اول تخصیص دادیم بهره ببره. لذا هر کسی محدود هست به منابع خودش. اینجوری با این فن و تکنیک ما در اصل سرور اختصاصی داریم میدیم به همه، هر کس منابع خودش رو داره، اما چون یک سخت افزار رو اشتراک گذاشتیم با چند نفر، از اون طرف قیمت هم پایین میاد، هزینه‌های نگهداری هم پایین میاد و به این میگن ویرچوال پرایوت سرور یا سرور مجازی اختصاصی یا سرور اختصاصی مجازی. یعنی که درست اختصاصی ولی مجازاً اختصاصی شده و یک کامپیوتر برای تو نیست، شبیه سازی شده، اما در اصل این همون رفتار میکنه و لذا قیمت بسیار بسیار پایینه و راندمان هم بسیار بالاست. از این رو یک جایگزین فوق العاده است نسبت به هاست اشتراکی. مثلا اگر شما تصور کنید قیمتی هاست اشتراکی فرض بگیریم، مثلا ما سالانه مثلا 1,000,000 تومان پولشه، توی وی پی اس ماهانه 1,000,000 تومان پولشه، در حالی که سرور اختصاصی ماهانه 10,000,000 تومان پولشه و عملا میبینید که نسبت به سرور اختصاصی بسیار ارزون تره ولی به مراتب از هاست اشتراکی بهتره، راندمان بالاست، امنیت بالاست و بهره وری هم بالا و شما خیلی بهتر میتونید ازش استفاده بکنید. پس این هم از وی پی اس. اما یک اصطلاحی هم هست VDS. خب فرق VPS و VDS چیه؟ هر کدوم از اینا مخفف یه چیزی هم. VPS یعنی Virtual Private Server که گفتیم، VDS یعنی Virtual Dedicated Server. یه نکته کنکوری ریز بین این دو تا فرق هست و اون این که درسته که VPS ما گفتیم چه جوری رفتار میکنه، اما آنچه که در مورد VPS من شما گفتم در اصل VDS. یعنی ما اومدیم یک کامپیوتر رو تقسیم کردیم، سی پی یو و رم و هاردش رو به چند تعریف کردیم، هر کدومش چقدر از این منابع داشته باشن، به چند تا سرور مجازی، اما هر کدوم از این سرور مجازی ها شبیه یک سرور اختصاصی عمل میکردن و هیچ کسی به هیچ منبع دیگری دسترسی نداشت. این میشه VDS. اما اگر حالا بخوایم شیطنت بکنیم و بگیم خب بابا اصلا تو این وسط یکی دو نفر از این 10 نفر، یک دو نفر هم هستن که خیلی مثلا سی پیشون کار نمیکنه، بیکار میمونه، بد نیست وقتی که اینا کم استفاده میکنن این سی پی یوشون رو به اشتراک بگذاریم با بقیه مثلا اگر یک بود سی پی یوشون 1 گیگاهرتز بشه مثلا 1.1 بشن و هر وقت لازم دارن سی پی یو بیشتری رو بهشون بدیم. اینجا بهش میگن VPS. این میشه تعریف جدید که VPS منظور، اگر جای دیگه هم VDS داره و هم VPS، منظور این هست که بخشی از این سخت افزاری که ددیکیتد شده است به اشتراک گذاشته میشن. لذا VDS ها راندمانشون بالاتر از VPS ها هستن، گرچه هر دو امنن، هر دو تداخل نرم افزاری ندارن، هکرهاشون نمیتونه به هم دیگه نفوذ بکنه، ولی سی پی یو رو فقط هم سی پی یو، چون رم هارد مشخصه، رم هم مشخص میتونه باشه، ولی سی پی یو رو به اشتراک میگذارن و سی پی یو میتونه در یک وی پی اس بین چند تا کاربر به اشتراک گذاشته میشه، ولی در یک وی دی اس اشتراک گذاشته نمیشه. هر کاربری سرور سی پی یو سرور خودشو داره. نوع آخر managed hosting هست. managed hosting همون سرور اختصاصیه یا حتی سرور مجازیه، با این تفاوت که یک نفر نیروی متخصص هم پای کار که قیافش هم خیلی خفن کردن، هیچ پروفسوری داره، عینک دودی هم زده، یه آدم متخصص هم میشینه پای سرور شما، داره هی دائم رصد میکنه 24 ساعت شبانه روز 7 روز هفته که ببینه که آیا این مثلا بی دلیل
سی پی یو داره کار میکنه. خب چرا؟ آیا هکر اومده استفاده میکنه؟ آیا تداخلی پیش اومده؟ آیا مشکلی پیش اومده؟ همونجا در لحظه مشاهده کنه و رفع کنه. و لذا اینها از سرورهای VPS عادی و سرورهای ددیکیتد یا اختصاصی عادی گرونترن، چون دستمزد نیروی متخصص رو هم پاشون دارن. کلاد هم که با موردش صحبت کردیم، کلاد ها همون سرورهایی هستن که رو ابر و منابعشون کلا اشتراکی است، اما از نوع جنس سوپر کامپیوتری و عملا مزیت که دارن قیمتشون پایین تره و منابع نامحدود میتونه باشه. اگر دیدی یه نفر میاد به شما میگه من به تو ابر میدم، اما خب هارد معمولا تعریف میشه، ولی اما سی پی یو و رمت این هست، بدونید اون دیگه ابر نیست، اون یه جورای وی پی اسه. وقتی ابره که شما محدودیت سی پی یو ندارید، هر موقعی که شما لازمتون شد سرورتون به دلیل مثلا تخفیف شب یلدا، به دلیل مثلا حراج شب عید نوروز، مثلا یهو تخفیف گذاشته مردم هجوم آوردن به سایت شما، خب سی پی یو بیشتری لازمتون میشه، اتوماتیک سی پی یو بیشتری رو براتون فراهم میکنه که شما افت بازدید نداشته باشید اینا. ولی اگر تعریف میکنه که من سی پی یو دقیقا اینه، اون دیگه ابر نیست، چون که در سی پی یو های کلاد ما منابع رو کلا شناور در اختیار قرار میدیم، مثل شیر گاز میمونه، شیر آب دیگه نمیاد بگه تو مثلا مجازی این همه لیتر مکعب مثلا آب مصرف بکنی، اون دیگه انگار مخزنه و اون دیگه به شیر آب لوله کشی اصلی وصل نیست. و وقتی که آب لوله کشی وصله دیگه شما نامحدود هستین، اون موقع میشین کلاد. ما تو ای بیزینر هم انواع این خدمات میزبانی رو داریم. اگر تو منوی سرویسز برید توی وب سرویسز، میتونید انواع هاستینگ ها، وی پی اس ها، وی تی اس ها و انواع اقسام وی پی اس هامون رو مشاهده بکنیم. اگر لازم داشتین سفارش بدین. اینجا توی این اسلاید من همه اینها هست، شیرد هاستینگ، وی پی اس هاستینگ، که از نظر قیمتی، از نظر توانایی با همدیگه مقایسه شدن. همونطور میبینید قدرت در کلاد وی پی اس ها متغیره و میتونه افزایش پیدا بکنه. ددیکیتد سرور کلا پایداریش از همشون بیشتره. وی پی اس ها هم گزینه بسیار خوبی هستن. توی همه این میزبانی ها شما یک کنترل پنل دارید، یک پنل برای مدیریت میزبانیتون دارید. عمدتاً در نسخه های لینوکسی پنل های مشهور یا سی پنل هن یا دایرکت ادمین هستن. اسمش نرم افزارهایی که برای مدیریت این استفاده میشه. دایرکت ادمین لایسنسش ارزون تره، لایسنس داره اینها، بعد ماهانه لایسنسش رو بپردازیم، خیلی عدد بزرگی نیست. سی پنل گرون قیمت تره ولی در عوض کاربریش آسون تره و قابلیت های زیادتری هم داره. مثلا این یک صفحه سی پنل یکی از مشتریان ما، سی پنل این شکلیه، مثلا یک گزینه فایلز داره. توی فایل شما شبیه فایل کامپیوتر خودتون میتونید محتوای پی دی اف، عکس، فایل، هر چی که دلتون میخواد آپلود کنید برای وبسایتتون که از طریق وبسایتتون در دسترس دیگران قرار بگیره یا دانلود بکنید. به فایل ها کاملا دسترسی خواهید داشت. میتونید ایمیل اکانت روی آدرس دامنتون بسازید، مثلا دامنه .com رو دارید، حالا میخواید info @دامنه.com یا مثلا سیلز واحد فروش @دامنه.com واحد خدمات پس از فروش و انواع چیزها. جابز مثلا میخواید استخدام بکنید، آگهی ها رو به هر جایی نفرستن، آگهی ها بره رزومه هاشون رو بفرستن، رزومه هاشون بفرستن، رزومه های شغلشون رو به ایمیل شما. میتونید مثلا ایمیل درست کنید برای مثلا رزومه ها @دامنه.com که مردم رزومه هاشون فقط به اون ایمیل بفرستن، بقیه ایمیل های سازمانی شلوغ نشن و اینا. از اینجور کارا میتونید همه رو اینجا انجام بدین. میتونید بکاپ بگیرین خودتون، بکاپ روی هارد دیسک خونتون یا بکاپ نسخه بکاپ کپی کنین، بردارین، نگه دارین برای زاپاس و کلی قابلیت دیگه، همش از داخل این کنترل پنل قابل انجام هست. یه مبحث دیگه در میزبانی هست باید آشنا میشنوین، با اصطلاح CDN Content Delivery Network. یعنی چی؟ تصور بفرمایید که من یه وبسایتی دارم
فیلم پخش میکنه، مثلا اشتراک فیلم سینمایی مثلا میفروشن. خب این سرور من الان اینجا که هست، مردم از اقصا نقاط دنیا، همون کشور خودمون، از استانهای مختلف میان به سرور من مراجعه میکنن که فیلماشون تماشا کنن. خب من مراجعه کننده که زیاد، باید سرورهامو زیاد کنم که بتونم از عهده پاسخ به چندین کار برای همزمان بر بیاد. یه راه حل اینه که وقتی که من سرورامو زیاد میکنم، خب قبول، اما بیام مثلا به ترافیک و مقصدم توجه بکنم و به جای اینکه همه رو بفرستم بیان به سرور من در تهران، مثلا یک سرور بذارم در تبریز، مشتریان استانهای آذربایجانمو بفرستم به سرور تبریز، اونایی که از استان خراسان هستن برن به مثلا سرور مشهد، اونایی که در استانهای جنوبی هستن مثلا بفرستم شما شیراز، بندرعباس، کرمان، یزد، و اینجوری یه توزیع محتوا شکل بگیره. حالا مسئله که پیش میاد اینه که خیلی خوب تو این کار کردی، مثلا یه فیلمی هست خیلی هم مشهوره، همه میخوان تماشا کنن، این فیلم رو کجا کپی کنیم؟ خود فایلشو بذاریم تو تهران. خب وقت مشهدیه که واسه شده سرور مشهد که فیلم رو نداره که بفرستیم، تبریزیه نداره که، پس چیکار کنیم؟ اینجا میان میگن که خب اصولا باید یک نسخه کپی از همین تو همه جا باشه، که مثلا تبریزی اومد اونجا اونو ببینه، مشهدی وارد شد بیاد از همون سرور مشهد فیلم رو ببینه. ولی برای اینکه این صرفه جویی بکنیم در حجم فایل ها، میان توزیع محتوا انجام میدن. میگن تا زمانی که از استانهای مثلا جنوبی کسی نیومده این فیلم رو ببینه، اصلا نیاز نیست این فیلم رو کپی کنیم به اونجا. هر وقت یه نفر اومد خواست این ویدیو رو ببینه، اون موقع یه نسخه از این فیلم براش کپی میشه به سرور اونجا، و از اون به بعد اهالی اون استان اگر مراجعات بعدی داشتن، این ویدیو از اون محل پخش میشه براشون. یک همچین فرمول، البته خیلی پیچیده‌تر از اینا هم هست، ولی همچین فرمولی رو داره که توزیع میکنه محتوا رو بین چندین سرور و سرعت دسترسی بالا میره، ترافیک و راندمان رو هم افزایش میده. اونم از CDN. اما حالا من میخوام سرور انتخاب بکنم برای هاست خودم، چه پارامترهایی رو باید مورد نظر قرار بدم؟ یکی این که آیا اون سرور داخل کشور ما باشه، تو ایران باشه مثلا، یا بیرون از ایران باشه. معمولا بهتر سرور به مخاطبان نزدیکتر باشه که ترافیک کمتری، ترافیک عبوری کمتری رو باش مواجه باشه. اما از اونجایی که ما اتفاقات خاصی رو تجربه میکنیم، مثلا یهو اینترنتمون کلا ملی میشه، قطع میشه، از بیرون فیلتر میکنن، دسترسی ها رو کند میکنن به ترافیک بیرون از کشور، شاید اگر سایت شما به ایرانیان داره سرویس میده، بهتره که سرورتون داخل ایران باشه، ایرانیان مقیم ایران. اگر نه، مخاطبتون مثلا ایرانیان خارج از ایرانه، خب بهتره که سرورتون مثلا در خارج از ایران باشه. یا نه اصلا شرکتی هستین که بازرگانی کار میکنه، خب بهتره که سرورتون تجارت جهانی داره، بهتره در خارج از ایران باشه. ولی از ایران مشتری زیاد داریم، پس بهتره در هر دوش راه سرور ایجاد بکنیم. ولی نسبت به این پارامترها انتخاب میکنیم کجا باشه. سیستم عاملش چی باشه؟ سیستم عامل ها یا ویندوزی هن یا لینوکسی هن. ویندوزی ها که تکلیفش مشخص، ویندوز، مایکروسافت ویندوز. لینوکسی ها هم انواع لینوکس ها هست، ولی کنترل پنل هاشون معمولا سی پنل یا دایرکت ادمینه که حالا بین این دوتا میتونید مرتبه بودجت رو انتخاب بکنید. اختلاف مالیش خیلی زیاد نیست و سی پنل به مراتب بهتره. و توصیه من اینه که اگر سایتتون با دات نت برنامه نویسی نمیشه، لینوکسی بگیریم و سی پنل رو روش نصب کنیم. سی پی یو من باید چه مشخصات رو یکی داشته باشه؟ سی پی یو ها یکی از پارامترها تعداد هسته روشه. هر هسته میتونه 250 درخواست همزمان رو که بهش میگن کانکارنت پشتیبانی کنه. یعنی در یک ثانیه همزمان با هم، نه اینکه در چند ثانیه، اول ثانیه آخر ثانیه، نه، همزمان با هم 250 تا درخواست اگر وارد یک کامپیوتر بشه، هر هسته سی پی یو مشغول پاسخگویی به اون میشه. یک تورنت هم اشتباه گفتم میکنم داریم که رشته ها، تعداد رشته های
هر سی پی یو و اینکه تعداد هسته ها بالاتر باشه کمک میکنه که ما بتونیم همزمان به کاربرهای بیشتری پاسخ بدیم. کلا 2 تا برند خیلی بزرگ در دنیا مشهور هست، یکی اینتل، یکی AMD که اینها سی پی یو های سرورها رو هم میسازن. سرورها سی پی یو هاشون در اینتل زئون و در AMD رایزن هستن که اینها خب نسل های جدیدترش هم میاد و هیچ فرق خاصی هم با هم ندارن. اینجا راهنمای نامگذاریشون رو براتون گذاشتم که اینا نامهاشون که میذارن مدل فلان بتونید تشخیص بدین که چیه. در اینتل هم از این فرمول تبعیت میکنه نامگذاری ها. خیلی ما نیاز نیست درگیرش باشیم، فقط برای اینکه بدونیم و شاید بعدا اومدیم مراجعه کردیم خواستیم از این اسلاید استفاده بکنیم براتون دارم عرض میکنم. و اما تعداد هسته ها در سی پی یو ها فرق میکنه. مثلا اگر گفته شد کور i7، همه کور i7 ها 7 هسته ای نیستن. اون i7 به معنای تعداد هسته نیست، بلکه اینها مدل هاشون هم فرق میکنه. مثلا پسوندهای MX، XM، HQ، EQ اگر پشت سر i7 کور i7 بیاد یعنی اینا 4 هستن. اگر U باشه M باشه یعنی 2 هسته، یعنی لزوما کور i7 بودن به معنای 7 هسته ای بودن نیست. و ترید بود، من اون اشتباه تولید گفتم، ترید هست. پارامترهایی مثل تعداد هسته باید نگاه کنید در اون مدل ببینید که این مدل سی پی یو چند هسته ای هستش و بدون سرچ بکنید پیدا بکنید. یه سری پارامتر دیگه هم هست مثل فرکانس، یعنی پردازش سی پی یو در میلی ثانیه بهش میگن فرکانس پایه، توربو، ترید، کش، تی تی پی. اینا هم اگر خواست اطلاعات بیشتر بگیریم من پیشنهاد میکنم برین جستجو بکنید، چون تا حوصله مبحث من نیست. میتونید جستجو بکنید با از گوگل یا از هوش مصنوعی اطلاعات خیلی خوب بگیریم و آگاه بشید که دارید چه سی پی یویی به شما تحویل داده. چون خیلی خیلی مهمه که یعنی شما به میزبانی وبتون توجه داشته باشین و توی میزبانی وب مهمترین پارامتر همین سی پی یوه که حالا هارد اصلا مهم نیست. هارد خیلی آب خوردن افزایش پیدا میکنه. رمی که تخصیص داده شده مهمه، ولی از همه اینا مهمتر سی پی یو شماست که سرعت سایت شما رو تعریف میکنه. یه شرکت آلمانی هست مثل هتزر اینجا مثلا آورده، این مثلا اینتل کور استفاده کور i9 استفاده میکنه و میبینیم مثلا اینجا سی پی یو این مدلش مثلا 16 کوره و 128 گیگ مثلا روتر رم میدن. یا تو اینجا مدل های مختلف هست از هگزا داره تا 32 کور، مثلا قیمت هاشون هم خیلی فرق میکنن به خاطر همین میزان کور سی پی یو هست. یا این در این مدل هاش میبینید که حتی 80 کوری داره، سی پی یو 80 کوری داره عرضه میکنه و خب خیلی خیلی قدرتمند و خیلی میتونه. و تصور کنید که ما چند تا از این سی پی یو ها رو توی یه سرور داشته باشیم، مثلا دیگه یا چند تا سرور داشته باشیم با این سی پی یو ها، دیگه سرعت و قابلیت پاسخگوییمون خیلی افزایش پیدا میکنه. این قیمت های آمازون وب که ابری هست، ببینید قیمت چقدر فرق میکنه. $3.5 در ماه این قیمت بیس پایشه، میگه با این شروع میشه، مینیمم شما اینا رو میگیری. حالا نسبت به مصرفت، من اینکه چقدر گفتم سی پی یو مصرف میکنی، چقدر هارد گرفتی، چقدر رم داره مصرف میشه، تراکنش ترانسفرت چقدر هست، من به ازای اون مصرفم ازت پول میگیرم و میاد برات فاکتور میکنه که چون شناور هست امکانات. یه وقتایی برای سایت هایی که بازدیدشون شناوریه، یعنی مثلا یه فصلهایی یه ماهایی زیاد میشه یه ماهایی کم میشه، اینا خیلی صرفه جویی ایجاد میکنن. چون ماهایی که کم هست یه خود پول سرور زیاد نمیپردازی، ماهایی هم که دچار ترافیک زیاد میشین میتونی از توانایی پردازشی خیلی بالایی استفاده بکنی. بعد از پردازش کرد، چهارمین پارامتری که باید موقع انتخاب سرور بهش توجه کنی میزان رم هست. خب رم هر چقدر گیگابایت بالاتری داشته باشه بهتره و انواع DDR4 امروزه که داره این ویدیو ضبط میشه، انواع DDR4 یا ECC بهترین مدل های رم هستن که بهتره که میزبانی وب ما روی اینا. خب اینا رو قیمت تاثیر میذاره، یعنی اگر اینها رم شما مدل پایین تری باشه قطعا ارزون تره
و خب سایت شما هم تحت تاثیرش حتما قرار میگیره. پنجمین پارامتر پهنای باند. پهنای باند به میزان ترافیک ورودی و خروجی این کامپیوتر سرور و اینترنت گفته میشه. یعنی این کامپیوتر ما چند نفر، یه نفر که میاد بازدید میکنه میشه یه نفر، اگه 100 نفر با هم بیان میشه 100 تا، پس این چند نفر رو میتونیم بپذیریم. بعد اطلاعات رو پرداش کردیم میخوایم به اینا برگردونیم، چه میزان میتونیم خروجی بدیم که به مشتری سرویس داده بشه. واحدش هم گیگابایت بر ثانیه است، یعنی در ثانیه چند گیگابایت عبور میکنه. پس این دروازه یا در این سرور ما که هر یک گیگابایت در ثانیه میتونه تا 20,000 درخواست در ثانیه رو عبور بده. و این پارامتر برای خطکش، برای بدون باید چی رو انتخاب بکنیم، میتونه کمکتون کنه. وب سرورهای که برای لینوکس استفاده میشه معمولا آپاچی ها کنتر از انجینکس هستن و لایت سپید از همه سریعتر و بهتره. و هارد هم که دیگه آخرین پارامتر، یعنی کم ارزش ترین پارامتر هم میزان هارده که هرچند خب هاردتون اگر اضافه بر سازمان بخریم بی خودی خالی مونده و خب بهتره که متناسب با حجم سایتتون انتخاب بکنید و معمولا قابل افزایشه، درخواست بدید براتون افزایش. هارد ها انواع اقسام دارن که بسیار بسیار در قیمت سرور شما تاثیر میذاره. تقسیم میشن به HDD، SSD یا NVMe در به طور کل. تو این تصویر هم میبینید هاردهای HDD یا هارد دیسک درایو این شکلی هم بزرگن، معمولا اون قرقری که پشت کامپیوترها میشنویم تو کامپیوترهای قدیمی تر، به خاطر اینکه هارد میخواد بخونه، اون داره کار میکنه، اطلاعات میخونه و شبیه هم تو این تصویر میبینید گرامافون یک CD مانند یک صفحه‌ای که هد میاد هی میخونه برمیگرده و اینا چند طبقه رو همه، چند تا هد میره لای اینا رو میخونه و لذا اینا هی دائم عقب جلو میشن، میخونن و اون قرقری که میشنویم به خاطر اینه. و اینا میگه هارد دیسک درایو. اینا ارزون ترین نوع هاردن و کندترین و مدل سریعتر و پیشرفته‌تر اینها دیگه مکانیکی نیست. هارد دیسک رو نمیدونم اینجور توش مثل گرامافون هد بره لای صفحه ها بخونه برگرده نداره، سولیده. برای همین بهش SSD این شکلیه. تو قیافه هم که می‌بینید اینجا ببینید اینا خیلی کوچیک‌ترن. اکثر هاردهای لپتاپ ها اینجا کوچیکن و از نوع SSD هن. SSD ها هم کوچکن، هم انرژی کمتری مصرف میکنن، هم سرعتشون بسیار بالاست و خرابی، چون فیزیکی خراب اینجوری حالت فیزیکی هم نداره، خرابی هارد هم خیلی کمتر اتفاق میفته. NVMe ها نوع پیشرفته تر SSD ها هستن که سرعتشون از SSD ها هم بالاتر. معمولا بهشون SSD NVMe. ولی وقتی NVMe بیاد پشت سر اسم هارد یعنی که NVMe و از هاردهای SSD هم سریعترن و حتما هم خب گرونترن. و اینجا من تو این جدول اومدم این سه تا مدل HDD، SSD و NVMe رو براتون گذاشتم با هم یه نگاهی بکنیم. مثلا بیا نیا کن، اینجا نشه read write، دو تا ستون داره، read و write، خواندن و نوشتن. HDD هم سطر اول نیا کنید 175 مگابایت بر ثانیه سرعت ریدشه و رایتش هم تقریبا همونه. اما SSD 553 یعنی 4 برابر و 5 برابر داره سرعت خواندن و نوشتنشه. NVMe 3500 یعنی 7 برابر SSD، اصلا خیلی خیلی سریع و لذا راندمان وبسایت شما هم خیلی افزایش خواهد یافت. حالا با یک سوالی ما به کلی پارامتر میخوایم بپردازیم. سوال من اینه که من این سایت دارم، یک سروری روش داره، روزانه 200 تا هم کاربر میان از این سایت استفاده میکنن. ولی اگر به طور ناگهانی من یا مثلا شب یا تخفیف بزنم 2000 تا کاربر بیاد، آیا این سرور من پاسخگو هست یا نه؟ برای اینکه اینو بدونیم و به نسبتی برسیم، من چند تا پارامتر اصلی رو اینجا با عدد براتون آوردم مقایسه میکنم. مثلا از پهنای باند گفتیم هر 1 گیگابایت میتونه 20,000 درخواست در ثانیه رو پاسخ بده. پس لذا 2000 تا کاربر اگر بخوان بیان، ما با یک 200 مگابایت پر سکند میتونیم این کاربرانمون رو پاسخ بدیم.
با پهنای باند 200 مگابایتی. هسته پردازنده گفتیم 3 هسته برای پاسخگویی میگیم. 3 هسته برای پاسخگویی به 2000 تا درخواست در ثانیه کافی، یعنی 2000 تا درخواست 3 تا کور لازم داره. برای همین ما هسته پردازنده باید 3 هسته‌ای باشه سی پی یومون، یا 3 کور باشه که 2 وی کور یعنی مجازی ویرچوال کور که همون فرق وی پی اس و وی دی اس. 2 تا ویرچوال کور هم 2 هسته مجازی هم برای ما کفایت خواهد کرد. رممون برای 2000 درخواست 8 گیگ باید باشه، ولی خب 4 گیگ هم کار میکنه. وب سرور خب گفتیم آپاچی کنتر، لایت اسپید از همش بهتره، ولی چون تعداد کار 2000 تا هر 3 نوع اینها عهده‌دار خواهند بود. اپلیکیشنش خب که هیچی. از ذخیره سازی هم HDD خب کنتره، ولی SSD کاملا از این برنامه نیازی به NVMe هم نیست، ولی خب به هر حال NVMe داشته باشیم خیلی سریعتر پاسخ. خب ما در مورد سرور رو اینها با هم صحبت کردیم و من که میخوام میزبانی وب بگیرم فهمیدیم که چه مینیمم ویژگی هایی رو من باید بهشون توجه داشته باشم و فرق قیمتی به خاطر چیه و اینا تاثیرش در سایت من کجا خودشون نشون میده. پس باید به چه چیزهایی حتما توجه بکنم. حالا که ما سخت افزار رو تهیه کردیم، وبسایتمون هم روش بارگذاری میشه، دامینمون هم قبلا تهیه کردیم، حالا وبسایتمون رو میذارم www میاد. اما دیدن که ویرایش این وبسایت ها نیازمند اینه که برنامه نویسی بلد باشه و شما وابسته هستین به یک برنامه نویس. و اگر مثلا بخواید یک پاراگرافی رو مثلا توش سایز متنتون رو بزرگتر بکنید، یک عبارتی رو میخواین بولد بکنید یا درشتر نشون بدید، باید بگید آقای برنامه‌نویس بیا اونجا یک کاراکتری رو بذار که این مثلا بولد بشه، یا اینجا رو میخوام قرمز کنم فونتش رو. اینجور جا وابستگی به برنامه نویس داره. CMS ها اومدن مخفف کانتنت منیجمنت سیستم ها، گفتن یک سیستم هایی رو فراهم میکنیم که محتوا رو خودتون مدیریت بکنید و اصلا وابستگیتون کمتر بشه. با استفاده از CMS ها ما حالا میتونیم خودمون در وبسایتمون هر بخشی که دلمون میخواد سایز فونتش رو عوض کنیم، عکسش رو تغییر بدیم، رنگش رو عوض کنیم و خیلی امکانات در اختیار ما قرار میگیره. از انواع CMS ها انواع اقسام وجود دارن، ولی اوپن سورس ها یا متن باز ها که خودشون رایگان هم هستن انواع اقسام داره که از مشهورتریناشون دیگه وردپرس و پرستاشاپ و مجنتو اینا میشه نام برد و خیلی هم زیادن اینها که این قابلیت رو در اختیار ما قرار میدن که به سادگی خودمون بتونیم تغییرات وبسایت خودمون در آن واحد که دلمون میخواد پیاده بکنیم. وردپرس یکی از بهترین CMS ها، پرطرفدارترین CMS هاست. تو این جدولی که میبینیم مال 2025 هم هست، میبینید که وردپرس رتبه 1 رو داره و با اختلاف بسیار زیاد. یعنی گفته که سهم با قیمت خطش سهم بازار از سهم بازار نزدیک 45% سهم بازار CMS ها رو در اختیار داره و رتبه دوم که مال شاپیفای مثلا نزدیک 15% از سهم بازار رو، ببخشید 5% سهم بازار رو در اختیار داره. این خط آب سرمه رنگ مارکت شیر در میان CMS هاست که وردپرس خب 60% بازار CMS ها رو در اختیار داره. اون 45% کل وبسایت های دنیا بود. در میان کل وبسایت های دنیا 45%شون وردپرسی هستند. در مورد وبسایت هایی که با CMS درست شدن 60% در اختیار وردپرسه که این نسبت در شاپیفای حدودا 8%. رتبه دوم. ویکس از اونم کمتر، بعد جمله از اونم کمتر، دروپال از اونم کمتر، همینجور میاد. وبلی از همه خیلی کمتر. آخر ته صف حالا هاب اسپات CMS که یا مایکروسافت سیستمز ته جدول قرار داره.
این عمومیت یک مزیتی داره که خب مثلا اون درسته که میخوای آها چه خوب که مثلا این CMS گسترده است و فلان، اما پشت اون ور روی سکه یک مزیت خیلی جالبی داره و اون این که CMSی که گسترده تره، آدمایی که بلدن با این CMS کار کنن زیادترن. لذا شما اگر بخواید مثلا یه نفر پیدا کنید که بیاد با مثلا CMS مایکروسافت برای شما کار کنه یا ماجنتو براتون کار کنه، پیدا کردن این آدم سخته چون کمن و چون کمن دستمزدشون هم زیاده. لذا مثلا شما اگه بخواید کسی رو پیدا کنید که همین وب CMS شما رو یه خود سایتتون اختصاصی بکنه، دستی به سرش بکشه، رنگی چیزی اینا اصلاح بکنه که شما فرصتش رو ندارین، الان هم بلدین و میتونین راحت کار کنین، فرصتش رو ندارین انجام بدین، درد سر نمیخواین بکشین. CMS وردپرس آدماش زیادن، دم دست فوری میتونید پیدا کنید. یه حتی تو بستگانتون کسی پیدا کنید که بلد باشه با وردپرس کار کنه و برای همین دستمزد بسیار بسیار پایینه و خیلی ارزون در میاد برای شما یک سایت وردپرس. تو اینجا هم دوباره اطلاعات بیشتری گذاشتم، لینک منبع این اطلاعات هم براتون گذاشتم اینجا. سرچ انجین جورنال اینو منتشر کرده، مال 2025 هست که اینجا هم نوشته که 43.4% کل وبسایت ها از وردپرس استفاده میکنن و 61.3% وبسایت هایی که از CMS استفاده میکنن هم روی وردپرس هستن. این نمونه رو باز میبینید مقایسه کرده ووکامرس، افزونه فروش آنلاین وردپرس رو با بقیه که بهترین رقیبش شاپیفای 40% دست ووکامرس، 28% شاپیفای، بقیه ماجنتو اینا 11%، همینجور میره اون برتر. توی وردپرس شما این امکان رو دارید که از ابزارهای درگ اند دراپ، ادیت صفحه سازهای درگ اند دراپ استفاده کنید که می‌بینید به سادگی میتونید با موس و کشیدن و رها کردن به راحتی محتوای صفحه بسازین و ویرایش بکنین، تغییرشون بدین و هر جور که دلتون میخواد راحت اگر یه خود باشون کار کنید میتونید، در اختیار شما هستش که هر تغییری که مد نظرتون هست رو روش برقرار کنید. میتونید خیلی راحت عکس ها رو عوض بکنید بدون اینکه خیلی کد نویسی لازم باشه. بهشون میگن اصلا نو کد نمیخواد، برنامه نویسی لازم نیست بلد باشین، فقط کافی بلد باشین با موستون کار کنید که درگ اند دراپ بکنید. خب اینم نیاز به تمرینه که دستتون خود گرم بشه. هوش مصنوعی در وردپرس چندین ساله که ادغام شده و امروزه که دیگه هوش مصنوعی قوی شده، تقریبا 2 سالی هست. امروزه که پرداختن به وردپرس قوی تر شده، هوش مصنوعی پرداختن قوی زیاد شده و ترم بازاره، وردپرس هم این امکان رو فراهم کرده تو ادیتورش که شما خیلی راحت، ما ادیتوری که در اختیار شما قرار میدیم خود ما، این امکان هستش که متنی رو که میخواین جایی بنویسین رو با هوش مصنوعی بهش میگید که من متنی میخوام مثلا 3 خطی درباره مثلا وضعیت چه میدونم اقتصاد روز باشه، براتون مینویسه، شما کپیش میکنید، پیست میکنید، داخل وبسایتتون درج میشه. به همین سادگی که من دارم بهتون میگم. حتی میتونید باهاش کد نویسی کنید و مثلا بگید من میخوام که در وبسایتم کاربر این دکمه رو زد این اتفاق بیفته، براتون برنامه نویسی میکنه، اون کد رو تو سایتتون درج میکنید و کار میکنه. و دیگه الان هوش مصنوعی خیلی خیلی کارها رو راحت کرده. ما حتی اومدیم این ابزار فراهم کردیم، خود وردپرس هم این رو داره که شما میتونید حتی پرامپت بنویسید که من وبسایت میخوام با این ویژگی برای این منظور و وبسایت رو تحویل بگیرید و روش تحویل. من قابلیت اخیراً یه خورده به دلایلی که رو قیمت گذاریش داریم کار میکنیم فعلا غیر فعال کردیم، ولی این میسر آماده عکسش میبینید که میشه پرامپت نوشت و وبسایت دریافت. خیلی ها سوال میکنن که آخه وردپرس میگن ضعیفه، وردپرس نمیدونم کنده، وردپرس تعداد زیادی و سرویس نمیده. من میخوام به این سوال پاسخ بدم. ببینید این سوال اینه که ووکامرس یعنی فروشگاه اینترنتی وردپرس چند تا کاربر رو هندل میکنه؟ جوابش اینجا براتون شاید جالب باشه، اونا که نمیبینن گوش میکنن عرض کنم که ووکامرس از بیگ اینتیجر 20 استفاده میکنه، به توان 20. یعنی عددی که میبینین یک عدد 20 رقمی و اصلا دیگه خب محدودیت شما ندارید. محدودیت پس کجاست؟ محدودیت تو همون سروره. اگر شما از سرور ضعیفی هاست اشتراکی بیاین استفاده بکنیم روش وردپرس درست بکنیم، خب طبیعتا
نمیتونی انتظاراتی رو ازش داشته باشین که زمانی که از سرور مجازی استفاده میکنی یا حتی سرور اختصاصی. و حتی سرور اختصاصی اون چند سی پی یو رم داره، حتی درست اختصاصیه ولی اختصاصی ضعیفه یا اختصاصی است که قویه و سی پی یو بیشتر داره، رم بیشتری داره. خب طبیعتا اینا تاثیرگذار هستن. چند تا سفارش رو میتونه هندل بکنه. خود ووکامرس به این پاسخ داده که محدودیتی وجود نداره مگر محدودیت سخت افزاری و میزبانی وبتون. اون بستگی به اون داره که چقدر هندل بتونه بکنه که ما در موردش صحبت کردیم و اشاره هایی کردیم. چند تا محصول رو میتونه هندل بکنیم. ما یه سری تست انجام دادیم، من اینجا براتون میارم، سرچ بکنید مشابهش هم پیدا میکنید. 50,000 تا محصول در یک سایت قرار دادیم در 50 تا دسته‌بندی که هر دسته‌بندی 1000 تا توش محصول. ببینیم سرعت سایت چه تغییری میکنه. سروری که استفاده کردیم سی پی یو و رم و رم 512 اینا من مشخصاتش رو نوشتم براتون که چگونه هست و بدونید که ما روی چه سخت افزار این آزمایش رو انجام دادیم. این سخت افزار ثابته، حالا پارامترها رو تغییر میدیم ببینیم چجوریه. همونطور که میبینید تو این تصویر در بازه زمانی لود تایم 1.89 ثانیه که باید زیر 3 ثانیه باشه، خیلی خوب این با اینکه 50,000 تا محصول بود صفحه زیر در عرض 2 ثانیه لود شده و تونسته کار بکنه. حالا یک تست دیگری اینجا هست، 50,000 تا محصول و هر کاتگوری توش 1000 تا محصول قرار داره. اینجا چه راحت پیش میاد، همچون به نمودار نتایج رو میبینید اینکه اصلا هیچ تغییر خاصی صورت نگرفت. تست بعدی اومدیم 50,000 تا محصول داریم که یک کاتگوری 50,000 تایی ایجاد کردیم، یعنی همش تو یک کاتگوریه. باز میبینیم که زیر تایم 3 ثانیه انجام گرفت ولی زمانش افزایش داشت، یکانی برابر قبلی، چون یک کاتگوری همه یه دسته‌بندی داشتیم که 50,000 تا محصول توش بود و میخواست فیلتر بشه. فیلتر شدن خیلی پارامتر میاره تو کار. مثلا فیلتر یعنی که مثلا میگیم که تو این 50,000 تا بگرد محصولاتی که قیمت این تا این رنج رو دارن و فقط برام بیار، یا فقط مثلا گوشی های موبایل مثلا مدل سامسونگ رو مثلا برام بیار. این فیلترینگ خودش پردازش میخواد که نتایج دیدیم. اما چجوری اومدیم 50,000 تا محصول رو درج کردیم؟ خب خیلی سخته. 50,000 تا محصول، عکس، توضیح. خب بعد واسه تست خب اگه بیکاریم اینقدر اطلاعات وارد بکنیم. یک سایتی هست اینجا گذاشتم k6.io. این کمک میکنه که به همه دیولپرها کمک میکنه، دیتای فیک میسازه در کسری از ثانیه، میتونه همه این دیتا رو آپلود بکنن به سایت و تست‌های خودش انجام بدن. ما هم از این طریق این تست رو انجام دادیم. بعد اومدیم تست کردیم به 500,000 محصول روی ووکامرس. مشخصات رم 2 گیگابایت، سی پی یوش هم مشخصاتش نوشتم و هاردش هم SSD. 500,000 محصول در 1000 کاتگوری که تستش هم اینجا هست و میبینین و همونجور که تو این جدول براتون آوردیم که سرعت لود هوم پیج و دسته‌بندی ها چگونه بود همش به تفکیک اومده. موضوع اصلی اینجا لود تایم سر اینجا میلی ثانیه است، این 380 میلی ثانیه. اما وقتی که اومدیم 500 تا محصول رو گفتیم فیلتر بکن، 1.76 ثانیه طول کشید تا 500 تا محصول فیلتر بکنه از میان 500,000 تا محصول. و اونجا که گفتیم 57,000 تا محصول رو تو کاتگوری 57,000 محصول فیلتر بکن، 1.88 ثانیه. یعنی واقعا اگر شما دیدین سرور عجیب غریبی هم نبود، رمش 2 گیگ بود و واقعا اگر شما سرورتون خوب باشه، بستر هاستتون خوب تنظیم شده باشه، خب قطعا یک هاست خوب گرون قیمته از یک هاست اشتراکی ارزان قیمته از عهده‌اش برمیاد و هیچ گونه محدودیتی از سرعت و تعداد افزونه زیاد شدن فلان اینا نخواهد داشت. کنترل پنل الان اسلاید این نگاه اینجا نوشته شده که تو زیر 3 ثانیه همش انجام شد که بعدا خواستیم ببینیم. کنترل پنل وردپرس این شکلی، شما میتونید نوشته هاتون رو اینجا مدیریت بکنید، مطلب جدید بنویسید، صفحات
وبسایت جدیدی میخواین درست بکنین، ویرایش اگر میخواین همش اینجا انجام میگیره. تو ووکامرس محصولاتتون رو میتونید تعریف بکنید، دونه دونه محصولات اطلاعاتشو درج بکنید، قیمت، توضیحات، عکس، اینا همش از این طریق انجام میشه. پرستاشاپ هم شبیه به همینه، اینا کنترل پنل پرستاشاپ عین همه، هر دو فارسی و در اختیار شما هست. یه مبحث دیگه هم که مربوط میشه به UI UX. UI یعنی یوزر اینترفیس، آن چیزی که یوزر در ظاهر میبیند، و UX یعنی یوزر اکسپریانس، آن چیزی که در موقع استفاده از سایت تجربه میکند. مثلا این دکمه چقدر خوب جای خوبی بود، من زود دیدم کلیک کردم، یا کلیک میکنم کار نمیکنه، یا منوهاش چقدر قراقاتی ان. اینا میشن یوزر اکسپریانس. چند تا مثال براتون آوردم. الان دیزاین خوب و دیزاین بد یه مروری میکنیم. همونطور میبینید این دیزاین خوبیه، این دیزاین بدیه. یا این فرم رو ببینید چقدر سبک و شفاف اطلاعاتی که میخواد رو مشخص کرده. اونجا که روش کلیک کرده باکسش رنگش عوض شده و خیلی تمیز و شفاف یک UI خیلی خوبی رو داره عرضه میکنه. یا این فرم رو ببینید، این فرم یکی از وبسایت هاست که تاریخ، مبلغ اینها رو از اون میگیره، ولی خب نیا کنید تاریخ و ارز مبلغ، مگه ما چند هزار میلیارد میخوایم اینجا اختلاس کنیم که مثلا این مبلغشون اینقدر عدد جا نیاز داره؟ یا تاریخ مگه چند رقمیه که به این گندگی باکس گذاشته شده؟ حالا از اون جالبتر این پایین مال کپچا هست برای جلوگیری از اینکه ربات ها متأسفانه انسان داره اینو وارد میکنه. نگاه بکنیم این بخشو. اینجا که اومدیم تایپ بکنیم اطلاعاتو، اینکه این فیلد ضروریه رو آورده نشون داده، ولی انداخته روی اون عبارتی که من باید نگاه کنم تایپش کنم. اصلا دیده نمیشه که من چی باید تایپ بکنم. این میشه یو ایکس بد، یعنی کاربر نمیتونه خوب از این استفاده بکنه. این فرم ببینید، این فرم یو آی و یو ایکس خوبیه، یو آیشون هر دو این همه، اما از یو ایکسی فرق میکنه. اینجا کاربر اومده اطلاعات نام خانوادگی، ایمیل رو وارد کرده، اما یه خطا گرفته، میگه که اطلاعات درست نیست. خب من چه بدونم کجای کار چه ایراد داره؟ ولی در یک یو ایکس خوب اومده قرمز کرده، گفته توی ایمیلت مشکل داریم، نام خانوادگی مشکل نداریم، تو ایمیلت مشکل داریم و مشکل چیه؟ گفته ادساین رو نذاشتی. خب این میشه یک یو ایکس خوب که کاربر وقتی از این سایت استفاده میکنه با دردسر کمتری مواجه میشه. یا در مورد اپلیکیشن اینجا مثال آوردم، هر دو یه اطلاعات هواشناسی نشون میده، ولی اینجا از آیکون های استفاده کرده که حس بهتری داره به کاربر ارائه میکنه. توی موضوع CMS های متن باز ما دو تا عبارت داریم که خوبه که بهش اشاره کنن. یکی قالب یا تمه، یکی افزون است. ببینید وقتی میگیم مثلا CMS استفاده میکنیم، اینجور در نظر بگیرید یک پلتفرمیه، یک خودرو، مثلا بنز رو در نظر، یه مدل بنز در نظر بگیریم، یه بنزی رو داریم، حالا به مردم دسترسی دادیم هر جور دلشون میخواد تیونینگ کنن، صندلی هاشو عوض کنن، بهینه کنن، رنگش رو بذارن، درش کاری کنن، در بالا با شرکت AMG هست که بنزو تیونینگ میکنه، مثلا موتورش رو تقویت بکنن. ما در زمانی که از CMS استفاده کنیم یک همچین حالتیه، یعنی یک پلتفرم در اختیار ما هست، اوپن سورس، دسترسی به همه جاش به همه کس داده شده، حالا مردم میتونن بیان اینو بهینش بکنن. این قابلیت خیلی خیلی بزرگیه که مثلا در مورد تم یا قالب، افرادی که طراحی وبسایت خیلی خوبی انجام میدن میان یک قیافه، یک ظاهر زیبا طراحی میکنن و به جای اینکه دنبال مشتری بگردن به یک نفر اینو بفروشن، این رو تو بازارچه های این CMS ها قرار میدن و با مثلا به جای اینکه بفروشه 20 میلیون تومان، مثلا میفروشه 200,000 تومان، 1 میلیون تومان به 1 میلیون نفر. عده خیلی زیادی از این خوششون استفاده میکنن، نصبش میکنن و به سادگی نصب میشه بدون که هیچ چیزی رو خراب بکنه. یا افزونه ها، نرم افزارهایی هستن که روی وبسایت نتونن یک کاری انجام بدن. من همیشه این چرخونک شانس رو مثال میزنم. مثلا شما دوست دارین تو وبسایتتون، تو فروشگاه اینترنتی چرخونه شانس بذاری، به مناسبت شب یلدا مردم بیان کلیک کنن، این بچرخه به قید قرعه، یه چیز در بیاد، یا مثلا اکثر پوچ در بیاد، چیزی هم در نیاد. ولی این چرخونه رو بعد بگید برنامه‌نویس بنویسه براتون و مثلا چند دور به چرخه، نمیدونم چند تا خانه داشته باشه، سرعتش چجور باشه، چجور تعریف کنید توش چی باشه. خب
زمان و هزینه خیلی زیادی میبره. ولی یه نفر اومده اینو نوشته، شاید چند نفر اومدن اینو نوشتن، هر کدومشون با اون یکی فرق میکنه. یکی مثلا 10 تا خانه داره، یکی مثلا 20 تا خانه داره، یکی خانه‌هاش در اختیار شما میذاری، هر چند تا دوست داری تعریف بکن خانه بساز. یکی مثلا اجازه نمیده که مثلا بلاط میچرخه، یکی به چپ، یکی رنگی رنگی، یکی سیاه‌سفیده. شما میتونید از بین اونها انتخاب کنید و با قیمت خیلی ارزان، با قیمت زیر 1 میلیون، مثلا زیر چه میدونم 3-4 میلیون تومان، حتی خیلی هاشو مثلا بهتر هاشو مثلا میتونید تهیه بکنید و نصب بکنید روی سایتتون و کار کنه دیگه. آی معطل بمان چند ماه تا برنامه نویس، چقدر سر و کله بزنیم با هم دیگه، آقا اینجاشو اینجوری کن، اونجاشو اونجوری کن. این آماده هست و شما میتونید استفاده کنید. یکی از بزرگترین مزیت هاست که شما میتونید خیلی راحت از قابلیت جهان گستر استفاده بکنید و سایتتون رو پیش ببرید. اون چیزی که ما برای مدیریت وبسایت لازم هست بدانیم، یکی این بود که ما دامنه ثبت کردیم، دامنه .com .net یا هر چیزی یا .ir. شما یک کنترل پنل برای دامنه خواهید داشت که در ویدیو قبلی بهش اشاره کردم. این کنترل پنل یوزرنیم و پسوردش رو لازم نیست به هیچ کسی بدین، در اختیار خودتون باشه حتما 100%. اگر یک نفر خواست سایت بسازه، میره سایت رو میسازه، کاری که تموم شد باید اون نیم سرورها رو تنظیمش عوض کنید. ازش میپرسید که باید چی باشه، خود شرکت هاستینگ به شما اعلام میکنه تو ایمیلش که باید چی باشه، مطابق اون تغییر میدین. بعد از این هر کسی رو اون دامنه بزنه ارجاع داده میشه به اون هاست و اون محتوا رو براتون میاره. دومین چیزی که باید مدیریت به عنوان مالکیت در اختیار داشته باشه میزبانی وب، کنترل پنل میزبانی وب. اون 30 پنل که با هم دیدیم، اون دسترسیش رو باید داشته باشید. اگر لازمه که برنامه نویسی که برای طراحی وبسایت میخواد رو سایت شما کار بکنه به اونجا دسترسی داشته باشه که فایلی آپلود بکنه، فایلی دانلود بکنه، هم میتونید براش اکانت FTP بسازید، هم میتونید یک اکانت فرعی از این کنترل پنل بسازید، اکانت اصلی که مدیر اصلی هست، به عنوان سوپر ادمین بهش میگن، دست خودتون بمونه. یک اکانت ادمینی دیگه براش میسازین، اون میتونه بره کاری که شما تعریف کردین انجام بده. کار پروژه تموم شد میتونه اکانتش رو غیر فعال بکنید، دوباره مشکل پیش اومد میخواد کار کنه دوباره فعال بکنید، ولی اصل اکانت رو دست خودتون نگه میدارید. و همچنین این CMS وردپرسی که مثلا شما الان دارین استفاده میکنید یه کنترل پنل داره که عکسشو بهتون نشون دادم، اونم یوزرنیم پسورد میخواد، اونم میتونید سوپر ادمین خودتون بمونید. من طراح سایت به من یه دسترسی میدین، میام روش یک کار دسترسی دادید وارد میشم، کارهایی که لازم هست رو انجام میدم، طراحی رو تکمیل میکنم، کاری که تموم شد شما میتونید دسترسی من رو غیر فعال کنید. خب ویدیوی من به پایان داره میرسه. مثل همیشه من در وبسایتم علیرضامجاهدی.com یا در شبکه‌های اجتماعی و کانال تلگرامم به نشانی @علیرضامجاهدی در دست شما هستم. روی کست باکس و شنوتو نسخه صوتی این رو درج خواهم کرد و لطفا از شما خواهشم اینه که برای که من رو تشویق بفرمایید حتما لایک بکنید، حتما نقطه نظرهاتون رو بیان بفرمایید، برام کامنت بذارین، بگین دوست دارین چی باشه چی نباشه، سوال اگر دارین کامنت بذارین. اگر از این ویدیو لذت بردید براتون مفید بود با دوستاتون به اشتراک بگذارین و ترجیحاً سابسکرایب بشین که و زنگولش هم بزنید اگر ویدیوهای جدیدتری منتشر کردم شما ازش باخبر بشین و در ایمیلتون به شما اطلاع داده بشه. از اینکه توجه کردید و حوصله به خرج دادید، وقتتون رو صرف این ویدیو کردید، شما سپاسگزارم. منتظر کامنت های شما خواهم بود. انشالله به زودی ویدیو بعدی رو هم ادامه این ماجرا ثبت خواهم کرد. سپاسگزارم از شما. همتون به خدا میسپارم. خدا نگهدارتون.